سلام دوستان، امروز توی یکی از محله‌های تهران به اسم ازگل هستیم. محله ازگل یکی از محله‌های زیبای شمال شرق تهرانه و یکی از محله‌های خوش آب و هوا و سرسبز تهران به حساب میاد. تقریبا تمامی این منطقه تو زمانهای قدیم زمینای کشاورزی و باغات میوه بوده. چون چند تا رودخونه تو این منطقه وجود داشته که از محله داراباد شروع می‌شدن و از اینجا عبور می‌کردن و به سمت پایین می‌رفتن. این محله قدیمی هم دارای کوچه‌ها و خونه‌های قدیمیه و هم به دلیل ساخت و سازایی که توی سال‌های اخیر انجام شده، خونه‌های مدرن و البته گرون قیمتی هم داره. معمولا کوچه‌های این منطقه باریکن و رفت و آمد با ماشین یه مقدار سخته. همینطور که دارید می‌بینید. مخصوصا تو بخش سنتی و قدیمی اینجا. تو این کوچه ما سمت راست یه باغ قدیمی و خیلی بزرگ رو داریم می‌بینیم. این محل چون تو ارتفاعات تهرانه تو تابستون خنک‌تره و تو زمستون هم خب یه مقدار سردتره. اینجا دیگه واقعا خیلی باریکه برای عبور دوتا ماشین. مجتمع تجاری الماس ایران هم تو این منطقه قرار گرفته که یه پاساژ خیلی لوکس و بزرگیه که تو بلوار نیروزمینیه. سوپرمارکت‌های بزرگ، فست فودی و همینطور مسجد جامع هم داره این محله. خیابونی که توش هستیم خیابون اصلی ازگله و اسمش هم همینه. تو این خیابون سمت چپ تره‌بار محله قرار گرفته. بذارید وارد اون خیابون بشم، دور بزنم. نه راستش پشیمون شدم. فکر کنم از خیابون اصلی خارج بشیم بهتره، منظره بهتری داره. بذار دوباره دور بزنم. پارکی که الان دیدید پارک اصلی ازگله که پارک بزرگی ولی فقط قسمت انتهاییش از اینجا مشخصه. خب برگشتیم به خیابون اصلی. اکثر درختای اینجا قدیمی و کهنسالن. سمت چپ من پارک کامران قرار گرفته. الان سمت راست من بخشی از باغات قدیمی ازگل رو دارید میبینید و خونه های سمت چپ که عموما ویلایی و با درختای کهنسال و بلند و زیبایی هستند. به تنه این درخت‌ها نگاه بکنید، معلومه خیلی سنشون بالاست. اینجا سمت راست هم یه مجموعه تفریحی ساخته شده که شامل تالار و رستورانه.
این تقاطع روبرو هم بلوار نیروزمینیه که میبینید چه درختای بزرگ و سرسبزی داره. امیدوارم از این تور رانندگی تهران لذت برده باشید و ممنون بابت حمایتی که از من میکنید.